امروز برای اولین بار خونه خودم نیستم، دارم خونه پدری همسرم در واقع داستان می‌نویسم، براتون داستان میخونم. حالا اینکه شما داستانای منو باور میکنید یا نمیکنید کاملا به خودتون بستگی داره، اما شخصیت اصلی داستان سوگند و سعید جان هستن. سوگند رمضانی هستم، داستان نویس و مدرس روانشناسی و البته مدرس قانون جذب. عاشق اینم که داستان براتون بگم، چون میدونم که با داستان اتفاقهای بیشتری میفته تا واقعیت یا حرف زدن و صحبت کردن. امیدوارم اینو بدونید که این داستان معمولی نیستن، قرار بهتون آگاهی بدن، قرار شما رو به خدا، به جهان نزدیک و نزدیکتر بکنن. برای همین اگه تاثیر گرفتین از مدیتیشن ها، از داستان ها یا از چیزای مطالب روانشناسی داستانی که براتون میذارم، حتما برای دیگران بفرستید. هم خوشحالم میکنید، هم یه کارمای مثبت توی جهان به وجود میارید و خدا به شما برکت و سعادت و روزی و عشق و ثروت میده. بریم برای این قسمت داستان. داستان از کجا شروع شد؟ از اونجا که یه شب آرزو کردم که عشق الهی داشته باشم. عشق الهی چطوریه؟ این سوال سخته کوچولوی من. عشق الهی هر کس همونیه که روحش بهش احتیاج داره. شما روحتون به هم احتیاج داشت؟ فکر کنم بیشتر از احتیاج. با هم خوشحال بودن. کودک درونمون با خوشحالی به هم نگاه میکردن. با اشتیاق، با ذوق، با امید. توی اتاق پذیرایی نشسته بودم و در حالی که چروک لباسمو که روش ابر داشت و درست میکردم، بچه‌های تور از جلوم رد میشدن. نیما با چشای ورقلومبیده که داخل یخچال دنبال یه چیزی برای خوردن میگشت. نازنین که تند و تند سوسیس و تخم مرغ و نونا رو بیرون می آورد. سعید که با یه چاقو توی دستش ایستاده بود کنار نازنین و یه جوری بهش نگاه میکرد که انگار یه موجود جادویی و جدیده. منظورم چاقوه. بقیه بچه ها هم آروم آروم داشتن تشکاشون رو میبردن سمت جا رخت خوابی. فقط این وسط آقای رحمانی که از همه سنش بیشتر بود یه اسپیکر گرفته بود توی دستش رو غر میداد. صدای آهنگ بلند و بلندتر شد و منم بلند شدم که برقصم طبق معمول. دیدم نازنین سوسیسا رو دست سعید داده و میگه اینا رو ریز کن. سعیدم تو دست من در حال رقص چاقو رو میده و میگه تو ریزش کن. بعدش یه جوری چشاشو ریز میکنه که مثلا دلم بسوزه. چیزی نمیگم. چاقو رو ازش میگیرم و میرم رو میز میشینم. شروع میکنم به خرد کردن سوسیسا. 1، 2 تا، 3 تا، 4 تا. داره نگام میکنه. 5 تا، 6 تا، 7 تا. باد پاییزی میوزه و موهای آبی و میاره تو صورتم. سرمو که بالا میارم نگاشو میندازه پایین. دیشب نذاشتی بخوابی ما. چرا انقدر تشک و خشخش صدا میدادی؟ خیلی صادقانه گفتم از عمد. حسودی کردم انقدر راحت خوابیدی ولی من سردم بوده. زد زیر خنده. منم خندیدم. نمیدونم چند تا سوسیس خورد کردم اما دیگه نشمردم. شمردن برای وقتایی که میخوای یه چیزی تموم بشه، نه وقتی که میخوای رو مبل بشینی و زندگی رو حس کنی. یه لیوان چای توی دستم بود و با لبخند به بخار بیرون اومده ازش نگاه میکردم که دیدم نازنین میگه بهتر نیست یکم زودتر حرکت کنیم؟ میگم یعنی نریم خونه نیما یوشیج؟ تو رو خدا نه، من اونجا رو خیلی دوست دارم. میگه نه، منظورم اینه بعد اینکه خونه نیما یوشیج رفتیم بر نگردیم خونه، برگردیم شهرمون. میتونی کمک کنی وسایل رو زود جمع کنی؟ آره خیلی خوب میشه. پس برم به سعید بگم. منم قبل از اینکه برم کمک فکر میکنم این روستای زیبای بلده با این همه آرامشی که داره مستحق اینه که یه خداحافظی جانانه داشته باشه. تازه دیشب بچه ها از خونه کناری هیزم گرفته بودن.
نظرم بهتر بود یه یادداشتی بذارم و ازشون معذرت بخوام. خودکار بستنی قیفیمو برداشتم و شروع کردم به نوشتن. سلام، ما دیشب چوب هامون تموم شده بود. انقدر هوا سرد بود که نتونستیم چوب جمع کنیم. برای همین از چوبای شما استفاده کردیم. در واقع شما فرشته نجات ما شدید. امیدوارم ما رو ببخشید. دیدم یه سایه روی کاغذ افتاده. یه سایه مردونه. سعید بود. گفت نیازی نیست براش یادداشت بذاری. ولی من دلم اینطوری آروم میگیره. از خونه بیرون اومدم و هوا رو تنفس کردم. صدای رودخونه اون روزا شده بود آهنگ صمیمه قلبم. صداشو میشنوم که با ناز میگه داری عشق جاری میکنی سوگن خانوم؟ میگم دیشب هیزوماشونو برداشتیم. فکر کنم مستحق این عشقن. البته که مستحق این عشقن. اما یه چیزو یادت نره. تو هم مستحق عشقی. خب من دارم اینو از شما میگیرم. از طبیعت. یه وقتایی احساس میکنم هیچ آدمی نمیتونه اندازه طبیعت و خدا آرومم کنه. این برای اینکه تو اینطوری به دنیا اومدی. تو با این رودخونه، با صدای باد، با نور شارژ میشی، نه با آدما. یه وقتایی هم با نوشتن. واسه همینه که فکر میکنم نیاز به رابطه ندارم. این چیزا برای زندگی کردنم کافیه. برای خوشحال بودنم. قرار نیست برای همه چی نیاز داشته باشی. تجربه کن. لذت ببر. مهربونتر شو. نترس. بعد رابطه رو تجربه کنم؟ البته. راستی تو رابطه انسانی که رفتی یادت نره صدای آب و خورشید و کلاغا رو. یادت نره پرنده ها رو. خدا رو فراموش نکنی. با لبخند میگم و گلهای آفتاب گردونو. چشم به گلهای زرد آفتاب گردون افتاد. گلهای زردی که تو خونه یکی از اهالی روستا با باد میرقصیدند و برای خورشید بوسه میفرستادند. با گوشای خودم شنیدم که آفتاب گردون کوچولو به آرومی به مادرش گفت سوگن همیشه ما رو دوست داره مگه نه؟ حتی اگه تو رابطه بره. البته عزیزم، جهان به نورش نیاز داره. نمیتونه از نور دور بشه. ساقه هاشو در آغوش کشید. گفتم رودخونه خیلی دوستت دارم. جاری نگه بدار هر درسی که امروز به من دادی. و رودخونه با عشق گفت یادت نره چقدر با ارزشی فرزندم. چند سال پیش از هر رودخونه یه زن زیبای الهی بیرون می اومد و جام آب رو با مهربونی پر آب می کرد. برای مرد و زن. این رسم ادامه پیدا کرد تا جایی که یه روزی زنها یادشون رفت هر کدوم الهی یه چیزی هست. هرچی شد یادت نره الهی. هنوز اینجایی؟ بچه ها کمک کردن وسایل رو جمع کنیم. اگه کار داری زودتر بیا انجامشون بده که بریم. قدم بر می دارم سمت خونه همسایه. با تندی اما آرامش همیشگیمو دارم. این از انرژیم احساس میشه. کاغذ لوله شده توی دستمو در میارم که بذارم کنار در که میبینم صدای یه مردی میپیچه. کاری داشتین خانوم؟ دیشب خیلی سرد بود. از چوباتون برداشتیم. براتون یادداشت نوشتم که راضی باشید. بدون اینکه کاغذ رو بخونه کاغذ رو از دستم گرفت و مچاله کرد و گفت خانوم این چه حرفیه؟ خوب کردید استفاده کردید. سرتون بود دیگه. این دنیا آدمای خوب زیاد داره. آدمایی که تو شرایطی که انتظارشو نداری با یه هدیه زیبا از کائنات سورپرایزت میکنن. آدمایی که از چوب و گرمای خونشون به خاطر تو میگذرن. من حس میکنم این دنیا پر از این فرشته های دوست داشتنی. فقط کافیه چشامون رو باز کنیم. یادمون بمونه الهی. یه الهه قشنگ که همیشه قشنگم فکر میکنه.
حتما پلیلیست زنان، انواع زنان و الهه ها رو ببینید بچه ها. از خونه پر آفتاب گردون رد میشم و به اسب سیاه بوسه و عشق میفرستم. رودخونه در سکوته. دوباره صدای آرامش بخش آبش تو گوشم میپیچه. من یه الهه‌ام. به خونه نیما یوشیج رسیدیم. من و نازنین و سعید و آقای رحمانی و یه سعید دیگه. بچهای تور دیگه. داریم تو مسیر حرکت میکنیم. نازنین در حال حرف زدن با آقای رحمانی، منم دارم با دقت از مسیر فیلم میگیرم. پیج اینستاگرام دارم که توش داستان و حرفای مثبت میزنم و همیشه از خدا میخوام که رشد بکنه. اسمش هم سوگن رایتره. سوگن رایتر. براتون مینویسم توی کپشن. ولی سعید نمیدونه من پیج اینستاگرام دارم، برای همین با تعجب بهم نگاه میکنه. دیوارا انگار بوی شعر میدن و صدای خنده های معشوقه نیما توی گوشم پیچیده. صدای خنده‌ای که با باد میپیچه و میاد و میشینه تو تموم تنم. بدنم به آرومی به حرکت در میاد و میرقصم. یادت رفته رقص تو قانونمون ممنوعه؟ تو قانون خدا رقص واجبه. چی به غیر رقصه که میتونه نشون بده سپاسگزارشم و خوشحالم. اگه دوست داری برات فیلم بگیرم. سعید. شال گردنمو میذارم روی گردنش و با دستام با یه گره به گردنش چفت میکنم. زمان انگار ایستاده، نفساش انگار تند شده. میرم عقب و عقب‌تر تا بتونه اونجوری که دوست داره فیلم بگیره. میرم تا برسم به خونه نیما. نیمایی که از محدودیت گذشت. نیمایی که از قوانین شعر گذشت تا بتونه به قانون شعر زندگی برسه. نیما در واقع با شعر رقصید. فقط با رقصه که میشه نشون داد سپاسگزارم. چون تمام شادی تو داری میریزی توی بدنت. نیما تمام شادیشو گذاشت توی شعرش. شعرهایی که شاید قافیه به اون صورت نداشتن اما پر از رقص آزادی بودن. بگذاریم. همراه قدم هام صدای قدم های سعید به گوش می رسید که همپای رقصیدنم قانون من و قانون خدا رو با دوربینم ثبت می کرد. قانون عشق، آزادی و رهایی. به خونه نیما که رسیدیم یه مجسمه طلایی رنگ ازش جلوی در بود که با چشمای بزرگش بهم نگاه کرد و گفت برای دیدن خونه من اومدی؟ گفتم آرزوم این بود زمانی زندگی میکردم که تو میتونستی خودت در خونه رو برام باز کنی. اگه زنده بودم صبح خواب بودم، پس قطعا پشت در میموندی دختر. نگران نباش، منم مثل خودت جغدم. واسه همین نزدیکای شب میومدم پیشت تا پشت در نمونم. حالا هم خودم در این خونه رو برات باز کردم. هیچکس بی نتیجه وارد خونه یک نویسنده یا یه شاعر نمیشه. تو بعد امروز وارد شعر تازه‌ای میشی. به حرف تو که قرار نیست گوش بدم. من خودم دلم میخواد داستان خودم رو بنویسم. داستان تو خودتو خدا مینویسی و شعر تو من مینویسم. خوش اومدی. وارد میشم. سعید و آقای رحمانی و اون سعید دومم همین. حیات بزرگه. یه حیات پر از پله های سفید. مقبره نیما اینجاست. تابلوهای نقاشیش هست. عروسک‌های دستبافی که یه عالمه دختر زحمتکش دارن درست میکنن و صدای پاهای سعید رو میشنوم. بهم میگه اگه خسته شدی گوشی رو بذار کنار و از زندگی لذت ببر. میگم دارم لذت میبرم. چیزی نمیگم. کفشامو در میارم و وارد اتاق نیما میشم. نازنین و بقیه با فاصله از من هستن. منم کنار سعیدم. مثل یک کودک 5 ساله به رنگ و شیشه های اتاقا نگاه میکنم. با دیدن شعر قاصد روزهای ابری جیغ میکشم. خیلی خوشحالم. پامو تو هر اتاقی که میذارم انگار یه صفحه از زندگیم باز میشه. صفحه اول کودکیم. وقتی اولین بار نوشتن رو یاد گرفتم و یه قصه طولانی نوشتم.
اتاق بعدی وقتی جایزه داستان نویسی گرفتم. اتاق بعدی وقتی شعر نوشتم و با شعر خودم حس عشق پیچید توی قلبم. اتاق بعدی که تابلوی نقاشی پورتری نیما رو تو دستام گرفتم و حس کردم کلمه نور، عشق، هنر، ذوق و تمایل داره وارد رگ به رگ خونم میشه. اونم لایه هر رنگی که تو اون تابلو بود. حس میکنم که نقاشی نیما داره یه لبخند قشنگ میزنه. سعید میبینه پشت اون فیلم گرفتنش چشماش مثل یه دوربین عکاسی لحظه به لحظه ذوق چشمامو با قلبش ترجمه میکنه و همراه میاد. بهم میگه رسیدیم به اتاق آخر. برای اینکه بخواین کفش بپوشین باید برگردید اتاق اول. ولی من اتاق اول رو تو قلبم دارم. برای همین نیاز است که برگردم. میگم خب مهم نیست. پا برهنه میرم توی حیاط. به راحتی خودمو برمیگردونم به جای اول. سعید با تعجب دوربین رو کنار میذاره، میگه واقعا میخوای پا برهنه بری؟ میگم واقعا. کاشی به کاشی و پا برهنه راه میرم و بازم اون همراه میاد بدون هیچ فکری. صدای خنده هاش میاد، صدای ذوق کودک درونش. قانون سوگندی، کاری که به بقیه صدمه نمیزنه و دوست داری رو انجام بده. تازه یه عالمه نتایج علمی میگن که پا برهنه رفتن، راه رفتن باعث میشه که تو الکترون دریافت بکنی. باهام با صدای بچگانه به هم دیگه میگن صاحبمون خیلی شجاعه. وقتی به کفشا میرسیم انگشتای لخت سعید به انگشتای من میگن صاحب ما هم شجاعه. آزادی در قالب روح نیما روی مقبره خودش پیراهن طلاییشو پوشیده و بیت بیت شعر روی صورت خندان و پاهای آزادمون میریزه. رنگ طلاییش تو روحم میره و رو به روی سعید میستم. آفتاب تو صورتمون میخوره و دور تا دورمون رو آرامش در بر گرفته. سعید این خانم زنته؟ یه دختریه. من هیچی نمیگم. دختره رو نمیشناسم. به نظر میاد همکلاسی چیزی یا شاید دوست دختر سابقی باشه. با خودم فکر میکنم شاید 1% معشوق سابق چیزی بوده و سعید دلش بخواد سکوت کنه، اما سعید سر تکون میده و میگه نه، زنم نیست. لبخند میزنم، تنهاشو میذارم. چون به نظرم انسان باید لذت آزادی و تنهایی رو بچشه. داره با اون دختره که تو بغلش نوزاده حرف میزنه و من دور خودم میچرخم. یه عالم اتاق، یه عالم در، یه عالم پنجره، یه عالم آدم خوشحال، یه عالم فراوونی تو این دنیا. چقدر آدم وقتی خوشحاله الهیه. چقدر آدم وقتی تو سفره تو لحظه است. دور تا دور قبر نیما آدم جمع شدن و حرف میزنن. چقدر جمع وقتی حس میکنه همه یکیان قشنگه. یه صدای آروم میاد نزدیکم و میگه فیلم ها تموم شد؟ سعید. صدای نجوای مردمی رو میشنوم که ایستادند. صدای مردی که سویشرت خرسی پوشیده و زنی که عینک آفتابی داره. دور تا دورشون رنگ صورتی عشقه، اما داره آروم آروم این رنگ تبدیل به قهوه‌ای میشه. دارن انتقاد میکنن از کشور، از سیاست. خیلی داره بالا میگیره، حاله داره قهوه‌ای تر میشه. آدما دارن نزدیک میشن، اما حاله قهوه‌ای خیلی داره زیاد میشه، داره مشکی میشه. میگم آقا چقدر سویشرتتون قشنگه. پسره از حرف من شوکه میشه. یه لحظه میمونه چی جواب بده. حاله های قهوه‌ای رنگ لبخند میزنند و همه آدمای اونجا از ته دل میخندن. دوست داری از زمان و مکان جدا بشی؟ کارایی بکن که هیچ ربطی به شرایط نداره. از ماتریکس میای بیرون. حالا دیگه انتقادی نیست. سعید میخنده و میگه لباسشو چی کار داری؟
آدما با حاله های خندانشون برام عشق میفرستن. من میدونم که کارمو خوب انجام دادم. درست مثل همیشه. زیر روشنایی آفتاب همراه سعید حرکت میکنم و برکت میفرستم به روح نیما. بین ما سکوته، یه سکوت عمیق. تموم راه یه لبخند بزرگ رو لب سعیده. آهنگ دامن کشان ساقی میخانه میاد. سعید میگه خیلی این آهنگو دوست دارم. هیچ وقت فکر نمی کردم یه روز این آهنگ بشه همدم عاشقیم. یا عالم توریست، یا عالم لبخند، یا عالم حاله صورتی که بین من و سعید با خجالت به هم نگاه میکنن. یه سگ سفید که مثل فرشته همراهمون راه میاد. نازنین و آقای رحمانی تون تون دارن راه میرن و ما آروم آروم. به ماشین که نزدیک میشیم با ترس و لرز میگم میشه غذاهای ناهارمون رو به هاپو بدیم؟ میگه همه‌شو میدیم. میگم شاید نازنین راضی نباشه. میگه نه، اونم حامی حقوق حیواناته. ببین میگن دنیا تو رو کنار آدمایی قرار میده که بخشی از وجود تو رو دارن، خوب یا بد، زشت یا زیبا. بخشای زیبای خودت، وقتی که بخشای زیبای خودتو توی وجود یه آدم دیگه میبینی خیلی قشنگ. میگن خدا از طریق موجوداتش خودشو بهت نشون میده. چقدر خوبه که مثل خدا رحیم بود، بخشنده بود. ممنونم. سعید میگه واسه بخشندگی خودت تشکر میکنی؟ به هم لبخند میزنه. در ماشین رو واسم باز میکنه و حاله های صورتیمون برای خونه نیما دست تکون میده. ببین یه سری ارواح هستن که تا ابد رسالتشون رو انجام میدن، حتی وقتی زمین رو ترک میکنن. شاعرها هم همینن، حتی وقتی میرن عشق و وارد زندگی ما آدم ها میکنن. بی خیال عشق، بعد رو خودم تمرکز کنم. اینو اون روز با خودم گفتم. توی راه متوجه نگاه‌های گاه و بیگاه سعیدم. حاله صورتیش نشسته تو آینه ماشین و با عینک آفتابی حسابی به چشام زل زده. میدونم چقدر دلش میخواد آقای رحمانی بره تو ماشین او یکی سعید. دلش میخواد با هم تنها باشه. تنها که نمیتونه باشه. دوست داره من کنارش بشینم. اما این اتفاق نمیفته. مسیر پر پیچ و خمه. چشام هر از گاهی رو هم میره. نازنین خوابیده. سعیدم داره جوری رانندگی میکنه که من به چپ و راست پرت نشم. انگار فهمیده دردم گرفته. چند باری که پرت شدم حالا میخواد ازم مواظبت کنه، مثل یه برادر. اینو میفهمم. یه نگاه پاکی داره. انگار از چشام به پایین‌تر رو اصلا نگاه نمیکنه. حاله صورتیمو میذارم تو کتم و یه لبخند بهش میزنم و اون ادامه میده. خوب وقتی به قلب آدمو شلیک میکنم میفهمم چی کار کردم. اصلا خودم مطمئن هستم اصلا دارم چی کار میکنم. کنار یه رودخونه زیبا میسته و ما پیاده میشیم. از مؤدب بودنش خوشم میاد. از اینکه توی این مدت حتی یه حرف زشت ازش نشنیدم. اینکه این همه ماشین از کنارش رد شدن و هیچی نگفته. صبوری کرده. وسایل رو میاره پایین و به نازنین میگه خیلی خوابیدی یا قبلا که مسئول تور بودی اینجوری نبودی. نازنین میگه سنم رفته بالا. میگه الهی. ازشون دور میشم. میخوام رو خدا تمرکز کنم. میخوام تحسین کنم. میخوام جادو و قدرتم رو بالا ببرم. میرقصم با آهنگی که او یکی سعید با ماشین گذاشته. میرقصم با بادی که تو موهام داره زیر گوشام میخونه تو چقدر زیبایی. میرقصم با حس خوب. چشامو که باز میکنم میبینم داره ازم عکس میگیره بدون که حتی ازش بخوام. چقدر برآورده شدن آرزوها بدون درخواست کردن قشنگه. تازه داشتم فکر میکردم خوبه که این لحظات ثبت بشه. من رفتم تو آب سعید. نازنین تماما رفته تو آب رودخونه. اما با اینکه سعید رو صدا میکنه سعید داره از من عکس میگیره. چی داره میشه؟ نازنین رفته تو آب. اینو من میگم. انگار اصلا دیده بوده ولی نرفته بوده. یکم مکس میکنه و بعد میره نجاتش بده. باد میپیچه و من رقص و رها میکنم. چند دقیقه بعد میبینم که آقای رحمانی، نازنین، سعید
دارن دور محبته میرقصن و من فکر میکنم حاله صورتی سعید چقدر نارنجی شاد شده. یه نارنجی شاد که وقتی دست و پاشو تکون میده تحسین رو میاره توی قلبم. غذاها و برکت رو سفره به کمک هممون گذاشته میشه و من فکر میکنم هیچ وقت این صحنه یادم نمیره. درختای زردی که شبیه کاهو بلند و تراتازن، رودخونه‌ای که زیر یه پله، بچه‌هایی که دارن برام دست تکون میدن، بادی که داره مدام تو گوشم میگه تو را من چشم بر راهم. من وسایلم از ماشین برمیدارم میرم تو ماشین او یکی سعید. یه کش و قوسی سعید به کمرش میده، انگار از خودش آقای رحمانی بره و من برم جاش بشینم. میگه آره حتما. آقای رحمانی میگه البته ولش کن، اون سعید مثل تو خوب رانندگی نمیکنه. سعید لب برمیچینه و هیچی نمیگه، حالش گرفته میشه. منم زیر زیرکی خندم میاد و میرم دوباره پشت میشینم. حتما دلیلی داره. اینکه اجازه بدیم یه سری چیزا خودش اتفاق بیفته خیلی بهتره. زور نزنیم. عجله نکنیم. به صندلی پشتم تکیه میدم و هیچی نمیگم. بستنی میخورید؟ آره. یه مدت دارم یاد میگیرم اجازه بدم آدما به هم محبت کنن. اجازه میدم انرژی زنانم رها باشه. تعارف نکنه. مدت زیادی بود که نمیذاشتم. نمیدونم چرا. حتما حس لیاقتشو الان دارم پیدا میکنم. نازنین شلوار خونگی تنشه. میدونم حس خوبی نداره که دیده بشه. میگه این شلوار بد نیست. میگم فدای سرت، خیلی هم قشنگه. خودت باش. سعید خوشحاله. یه روح بخشنده‌ای که از این که بستنی مهمونمون کنه حس خوبی داره. اسکوپای صورتی و زرد و سبز بستنی ظرفمو پر میکنه و حاله هام یه رنگین کمون بی‌نظیر رو تجربه میکنم. حاله های سعیدم رنگیه. قرمز و زرد و سبز. شبیه سرسره. انگار سعید و سوار سرسره میکنن. از سرسره سرازیر میشه و از خوشحالی جیغ میزنه. صدای خنده های رضایت بخش سعید وقتی پول بستنی ها رو حساب میکنه میپیچه. کودک درونم تازه به کودک درون سعید دست تکون میده. دارم با هم آشنا میشن. این کم کم میرسیم. من فکر میکنم چجوری راه آمل و به بابل برم. در نهایت به این نتیجه میرسم خب اسنپ میگیرم. یهو نازنین میگه او یکی سعید گفته رو تا بابل میبره چون مسیرش قائم شهره. آخی الهی چقدر قشنگ. نمیذارن حرفم تموم شه. میگن تو واقعا فکر کردی به خاطر تو گفتن؟ خندم میاد. نذاشتن حرفم تموم بشه. بابا میدونم. میخواستم بگم چقدر قشنگ که خدا خودش برام جور کرد. خندهشون بند نمیاد. میذارم ادامه بدم. منم همراهشون میخندم. وسایلمو جمع میکنم و در حالی که دارم سمت شهرم میرم سعیدو میبینم که داره سعی میکنه از خنده نترکه. کودک درونش سر کودک درونمو میبوسه. کودک درون من خجالت میکشه و سرخ میشه. باید خداحافظی کنن. بازم میبینمت. کودک درون من اینو میگه. کودک درونمو میشینه رو زمین و با عشق به رفتن من نگاه میکنه. یه چیزی تو چشاشه. یه بیقراری، یه اشتیاق، یک جمله. انگار قبلا 1000 بار دیدمت. خدا رو چه دیدی؟ معلوم نیست تو جهانهای دیگه چند بار مثل امروز تو غروب زل زدی به چشام و آرزوم کردی. خدا رو چه دیدی؟ شاید این بار تو این غروب خدا بخواد تو آسمون تقدیر دیگه ای رقم بزنه. به سمت بابل حرکت میکنم. اما کودک درون اون بغلم نشسته و جوری دستاشو دورم حلقه کرده و به شونم تکیه داده انگار مادرشم. آروم آروم این کودک درون کوچولو میشه و با یه دست انداز میره تو دلم. میگم خوبه، خاطره قشنگی شد. قلبمو ناز میکنم تا بخوابه. تو را من چشم بر راهم. اینو میگه من با لبخند به راه پیش و رو زل میزنم. مثل سوگند داستان آرامش داشته باشید. حتما انواع زنان، زن هستیا رو ببینید.
اگه دوست دارید که احساسات خوبی رو تجربه کنید، آگاهی‌های زیادی رو به دست بیارید، حتما مدیتیشن ها رو بیان ببینید که من گذاشتمشون. و اگه میخواین این داستان جهان به نورت نیاز داره رو دنبال کنید، حتما پلیلیست رمان صوتی با داستان رو بیاین دنبال کنید. الان فعلا فکر می‌کنم 4 قسمت گذاشتم، قسمت‌های بعدی هم میذارم. خیلی دوستتون دارم، حتما سابسکرایب کنید، حتما حمایت کنید که افراد دیگه هم این داستانا رو گوش بدن و حس خوبی داشته باشن. هر چقدر بیشتر گوش بدین احساسات عاشقانتون بیشتر و بیشتر میشه. یادتون نره اگه نسبت به عشق دیگران احساس خوبی داشته باشید، خودتون هم عشق رو تجربه میکنید. در پناه الله یکتا باشید. خیلی دوستتون دارم.